بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلسلة هوي حديث رمضاني امروز حديث دهي آخر رمضان را خواهیم گرفت. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد معزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. متفق عليه. عائشة رضي الله عنه روایت کرده می گویند چون دهه آخر ماه رمضان می آمد پیامبر صلی الله علیه و سلم برای عبادت تلاش زیاد می کردند. شبهایشان را با عبادت می گذرانیدند و اهل خانوادهشان را برای عبادت بیدار می نمودند. با روایت بخاری و مسلم. عایشه رضی الله عنها این زوجه پیامبر صلی الله علیه و سلم هستند. دختر ابوبکر صدیق رضی الله عنه باشند. بسیار حدیث ها را از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت کردند. سال 57 هجری در مدینه منوره وفات میکنند. برادران و خواهران، چون دهه آخر ماه رمضان هم فرا رسید، پیامبر صلی الله علیه و سلم برای بیشتر طاعت و عبادت نمودن از همسرانش دوری جسته در مسجد اعتکاف می نشستند. پیامبر صلی الله علیه و سلم شبهای آخر ماه رمضان را با عبادت گذرانیده شب زنده داری می کردند. همچنین تمام اهل خاندانشان را برای بسیار عبادت نمودن شبهای دهه آخر رمضان بیدار می نمودند. مادامی که خاندان پیامبر صلی الله علیه و سلم شبهای دهه آخر ماه رمضان را با عبادت می گذراندند، بیدار خوابی می کردند، پس امروز ما نیز در پیروی به آنها و طاعت و عبادتی مشغول باشیم. برادران و خواهران، ماه مبارک رمضان نیازی بیشتر داریم. امروز پدر و مادران و سرپرستان ضرور است که اهل خاندانشان را چون پیامبر صلی الله علیه و سلم در زهد و تقوا و خداپرستی تربیت نمایند. آیا نفری از ما چون پیامبر صلی الله علیه و سلم در شبهای دهه آخر ماه رمضان خانواده امان را بیدار و طاعت و عبادت امر کردیم؟ اگر آره پس خدا را شکر نماییم، اگر نه پس پیروی به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم باید نماییم. در این دهه آخر شب است که شب بهترین شبها این شب لیلة القدر است. لیلة القدر این شب بسیار هم بزرگ است که در این دهه آخر در شبهای طاق می آید. در حدیث آمده است عن عائشة رضی الله عنها قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم تحروا لیلة القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان. متفق علیه. عایشه رضی الله عنها روایت کرده میگویند پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند شب قدر را در شبهای طاق دهه آخر رمضان جستجو نمایید. شب قدر برادران و خواهران شب است که شب طاعت و عبادت است. شب است که طاعت و عبادت در این ماه با 1000 ماه برابر است. این شبهای طاق دهه آخر ماه رمضان می آید. جستجو نمودن شب قدر و با عبادت مشغول شدن در این شب آخر ماه رمضان سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. برادران و خواهران حرکت نماییم
و این فرصت را از دست ندهیم. از الله میپرسم که هر یک ما را موفق گرداند به این شب‌های مبارک و در این شب‌ها عبادت کردن را و هر یک ما میسر گرداند. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین.